با سلام، من رها رحیم‌پور هستم، کارشناس ارشد روانشناسی و شما به اولین اپیزود از پادکست هنر توانگری گوش میکنید. اولین اپیزود از پادکستمون رو میخواییم با عنوان وقتی همه چیز مطابق میلمون پیش نمیره آغاز بکنیم. امروز میخواییم درباره موضوعی صحبت بکنیم که هیچ انسانی از اون مستثنا نیست. موضوعی که همه ما به شکل‌های مختلف تجربهش کردیم. شکست، ناکامی، نرسیدن، از دست دادن. و شاید تو شرایط امروز جامعه ما بعضی از این تجربه‌ها پررنگ‌تر هم شده باشن. مثل از دست دادن شغل، ناکامی تو آرزوهامون یا حتی مواجه شدن با واقعیتی که با چیزی که ما انتظارش رو داشتیم فاصله داشت. اگه شما میتونستید یکی از شکست‌ها یا ناکامی‌های زندگیتون رو پاک کنید، واقعا پاکش می‌کردین؟ فارغ از هر پاسخی که همه ما به این سوال داریم، توی چیز مشترکیم. احتمالاً هر کدوم از ما تجربه‌ای داریم که هنوزم یادمونه. یه آزمون، یه رابطه، یه فرصت، یه تصمیم، یه رویا که اون چیزی نشد که انتظارشو داشتیم. و نکته جالب اینجاست که ما خیلی درباره موفقیتامون حرف میزنیم. البته این کاملا طبیعیه. چون ما انسان‌ها از گذشته‌های خیلی دور نیاز داشتیم دیده بشیم. اگر به زندگی اجدادمون تو گروه‌ها و قبایل کوچیک نگاه کنیم، پذیرفته شدن و جایگاه داشتن فقط یه خواسته نبود، گاهی مسئله بقا بود. ما به شکل طبیعی دوست داریم دیده بشیم، پذیرفته بشیم، ارزشمند تلقی بشیم. امروزه هم این نیاز همراه ماست. تو محیط کارمون، تو روابط عاطفیمون، تو جمع دوستانمون و تو بسیاری از بخش‌های زندگیمون. اما شاید زندگی مدرن و بویژه شبکه‌های اجتماعی این نیاز رو پررنگ‌تر از هر زمان دیگه‌ای جلو چشم ما قرار داده باشه. ما هر روز با روایت موفقیت‌ها، دستاوردها و لحظات خوب دیگران مواجه میشیم. و همین باعث میشه گاهی فراموش کنیم که زندگی فقط از موفقیت ساخته نشده. همه ما در کنار موفقیت هامون شکست ها، ناکامی ها، از دست دادن ها و مسیرهای ناتمومی هم داریم که کمتر دربارشون صحبت میکنیم. و اینجا با یه چالش مهم مواجه میشیم. ما برای موفق شدن مدام به دنبال مسیرهای موفقیت میگردیم. کتابای موفقیت میخونیم، پادکست‌های چگونه موفق شیم گوش میدیم، زندگی آدمای موفق رو دنبال میکنیم، اما چیزی که کمتر بهش توجه میکنیم مسیرهای شکست خوردنه. مسیرهایی که بخش جدایی ناپذیر هر مسیر رشدی هستن. گاهی شکست‌ها رو نمیبینیم، گاهی عامدانه نادیدشون میگیریم و گاهی فکر میکنیم اگر کسی موفق شده حتما مسیرش مستقیم، روشن، بدون زمین خوردن. در حالی که واقعیت زندگی معمولاً اینطور نیست. بخش بزرگی از رشد، یادگیری و حتی موفقیت در دل تجربه‌هایی شکل می‌گیره که مطابق میلمون پیش نرفتن. اما چون کمتر تو دنیای بیرون درباره این بخش‌ها صحبت می‌کنیم، وقتی خودمون با ناکامی مواجه میشیم، ممکنه احساس کنیم فقط ما هستیم که زمین خوردیم. در حالی که ناکامی بخشی از تجربه مشترک انسانی ماست. معمولا هم تو چنین موقعیتایی خیلی از ماها شروع میکنیم به ساختن یه روایت درباره خودمون. مثل اینکه من کلا از رابطه شانس نیاوردم، یا من که پشتوانه مالی ندارم پس موفقیت شغلی هم نشدنیه، یا اینکه بر بقیه راحت تره اما برای من نه. و بخشی از این روایت ها ممکنه واقعی هم باشن اما چون شرایط آدم ها یکسان نیست، اما نه همش، نه نتیجه گیری کلی. چون چیزی که اغلب اوقات ما رو متوقف میکنه فقط شرایط بیرونی نیست، برداشتیه که ما از شکست و موفقیت داریم. ما خیلی اوقات موفقیت رو مثل یه مقصد میبینیم، یه خط مستقیم از نقطه A به B. اما زندگی واقعی معمولا خطی نیست، نوسانیه، پر از توقف، تغییر مسیر، پیشرفت، حتی عقبگرد و ایستگاه‌های مختلف.
اگه زندگی رو یه مسیر قطار بی‌مقصد ببینیم و شکست و موفقیت و ایستگاه‌های این مسیر، داستان کمی تفاوت میکنه. موفقیت اینجا تنها مقصد نیست. هر شکستی هم پایان راه نیست. مجموع ایستگاه‌های موفقیت و مجموع ایستگاه‌های شکست رو در زندگی تجربه میکنیم. وقتی کلمه شکست رو میشنوید، اولین چیزی که به ذهنتون میاد چیه؟ شرم، ناامیدی، خشم، ترس، بی‌عرضگی، تجربه یا رشد؟ ما وقتی کلمه شکست رو میشنویم، اولین چیزی که به ذهنمون میاد معناییه که از شکست داریم. احساساتیه که به شکست نسبت دادیم. ما به خود اتفاق فکر نمی کنیم. به احساساتی که تو ما ایجاد کرده فکر می کنیم. مثلا اگر اتفاقی که برای ما افتاده رد شدن توی مصاحبه شغلی باشه، ممکنه معنایی که به اون دادیم این باشه که من به اندازه کافی خوب نبودم. احساسی که تجربه کردیم شرم بوده. پس شکست برای ما مساوی با شرمه. شاید یکی از مهمترین دلایلی که شکست اینقدر دردناک میشه اینه که ما فقط با یه اتفاق روبرو نیستیم. ما با معنایی روبرو هستیم که درباره خودمون داریم میسازیم. این معمولا خود رویدادها نیستن که بیشترین رنج رو ایجاد میکنه، بلکه تفسیر ما از اون رویداداست که تعیین میکنه چقدر آسیب ببینیم. آیا ممکنه دو نفر دقیقاً یه شکست مشابه رو تجربه کنن، اما معناهای کاملا متفاوتی ازش بسازن؟ بله. برای یه نفر شکست میشه من به درد نمیخورم، اما برای یه نفر دیگه میشه هنوز آماده نبودم. برای یه نفر شکست یعنی همه چیز تموم شد، اما برای یه نفر دیگه میشه باید مسیرم رو عوض کنم. و خیلی وقتا ما از خود شکست فرار نمی کنیم. از احساسی که شکست توی ما ایجاد کرده فرار می کنیم. مثلا کسی که بعد از یه بار رد شدن دیگه برای موقعیت شغلی جدید اقدام نمیکنه، شاید از مصاحبه نمیترسه، از ناامیدی دوباره میترسه. یا کسی که بعد از پایان یه رابطه دیگه وارد رابطه جدید نمیشه، لزوما از عشق نمیترسه، از درد احتمالی دوباره اون میترسه. و این دقیقا جاییه که بسیاری از ما تو چرخه اجتناب گرفتار میشیم. از موقعیت دوری میکنیم تا احساسات سخت رو تجربه نکنیم. اما معمولا نتیجه برعکس میشه. هرچه بیشتر از یه احساس فرار کنیم، قدرت اون بیشتر میشه. شاید بخشی از تاب‌آوری این باشه که یاد بگیریم احساسات دشوار رو تجربه کنیم بدون اینکه اجازه بدیم اونا تموم مسیر زندگی ما رو تعیین کنن. آدمای تاب‌آور چه کار متفاوتی میکنن؟ وقتی درباره تاب‌آوری صحبت میکنیم، گاهی وقتا اینطوری تصور میشه که آدمای تاب‌آور کسایی هستن که کمتر از بقیه ناراحت میشن، کمتر زمین میخورن، یا بعد از هر شکست خیلی سریع حالشون خوب میشه. اما واقعیت چیز دیگه. آدمای تاب‌آور غمگین میشن، ناامید میشن، خشم و ترس تجربه میکنن. تفاوت اصلی در این نیست که چه احساسی دارن. تفاوت در رابطه‌ایه که با اون احساسات برقرار میکنن. اونا شکست رو به هویت خودشون گره نمیزنن. اجازه بدید اینجا رو با یه مثال توضیح بدیم. فرض کنید دو نفر توی مصاحبه شغلی رد میشن. نفر اول با خودش میگه من به اندازه کافی خوب نیستم. من استعدادش رو ندارم. احتمالاً هیچ وقتم موفق نمیشم. اما نفر دوم چی میگه؟ امروز موفق نشدم. شاید هنوز مهارت‌های لازمو ندارم. باید ببینم چه چیزی رو میتونم یاد بگیرم. جالبه که هر دو نفر یه اتفاق تجربه کردن. اما یکی شکست رو به هویت خودش تبدیل کرده و اون یکی اونو به یه تجربه تبدیل کرده. کارل دویک این تفاوت رو تو قالب دو نوع ذهنیت توضیح میده. ذهنیت ثابت و ذهنیت رشد.
تو ذهنیت ثابت، توانایی‌ها یه چیز ثابت و تغییر ناپذیر تلقی میشن. بنابراین هر شکستی به این معناست که من کافی نیستم. اما تو ذهنیت رشد، شکست به معنی ناتوانی نیست، به معنی کامل نشدن مسیر یادگیریه. تفاوت این دو ذهنیت گاهی فقط توی یک کلمه است، کلمه هنوز. به جای اینکه بگیم من نمیتونم، بگیم من هنوز نمیتونم. به جای اینکه بگیم من تو روابط ناموفقم، بگیم من هنوز مهارت ساختن روابط سالم و به اندازه کافی یاد نگرفتم. همون اتفاقه، اما دو تا روایت کاملا متفاوت داره. وقتی به گذشته زندگی خودتون نگاه میکنید، تجربه‌ای وجود داره که وقت اتفاق افتادنش براتون خیلی تلخ بوده باشه، اما امروز احساس کنید یه چیزی به شما یاد داده؟ احتمالاً اکثر ما حداقل یه نمونه از این تجربه ها داریم. رابطه‌ای که تموم شد رفت، کاری که از دست رفت، شکستی که اون زمان غیر قابل تحمل به نظر می رسید. اما بعدا متوجه شدیم یه چیزی رو تو ما تغییر داده. این به این معنا نیست که شکست چیز خوبیه یا بعد از رنج کشیدن خوشحال باشیم. نه، گاهی شکست واقعاً دردناکه، گاهی فقدانه، اما انسان توانایی عجیبی داره. میتونه از دل تجربه‌های دشوار معنا بسازه و شاید تاب‌آوری دقیقاً همین باشه، نه حذف درد، بلکه ادامه دادن در حضور درد. و شاید در نهایت سوال این نباشه که چطور هرگز شکست نخوریم، بلکه این باشه که وقتی شکست میخوریم چه داستانی درباره خودمان تعریف میکنیم. داستان پایانه یا داستان ادامه مسیره؟ ممنون که با این اپیزود همراه ما بودید. تا اپیزود دیگر، بدرود.